سرخط مهمترین رویدادها: ولادیمیر پوتین ترور علی لاریجانی را به شدت محکوم کرد و آن را تهدید برای ثبات منطقه دانست. حملات موشکی گسترده ایران به اهداف در اسرائیل، عربستان سعودی، بحرین و امارات، فعال شدن پدافند هوایی و اعلام وضعیت اضطراری در مناطق مختلف و خسارت 20 میلیارد دلاری به تأسیسات گاز طبیعی شرکت قطر انرژی، زنگ خطر جدی برای بازار جهانی انرژی. با خبرهای این لحظه از آریا میدیا خوش آمدید. در تحولی که بازتاب گسترده در سطح بین المللی داشته است، ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه ترور علی لاریجانی از شهرهای با نفوذ سیاسی ایران و رئیس سابق مجلس شورای اسلامی را به شدت محکوم کرد. پوتین این اقدام را سابقه خطرناک توصیف کرده که به گفته او نه تنها اصول و قوانین بین المللی را نقض می‌کند، بلکه منطقه خاورمیانه را که پیشتر نیز با بی‌ثباتی مواجه بوده بیش از پیش به سمت بحران سوق می‌دهد. کرملین در واکنش خود این حادثه را نشانه از افزایش مداخلات غیر قابل کنترل خارجی دانسته و بر ضرورت حفظ حاکمیت ملی کشورها تاکید کرده است. این موضوعگیری نشان دهنده همسویی رو به رشد میان مسکو و تهران است، روابطی که در ماه‌های اخیر بعد در سایه فشارهای فزاینده غرب ابعاد راهبردی تری به خود گرفته است. علی لاریجانی تنها یک سیاستمدار نبود، او نقش مهم در شکل دهی به سیاست خارجی ایران ایفا کرده و در بسیاری از مذاکرات حساس بین المللی با عنوان واسطه کلیدی حضور داشت. تحلیلگران معتقدند حذف ناگهانی او میتواند خلایی جدی در ساختار تصمیم گیری ایران ایجاد کند و حتی بر روند تعاملات دیپلماتیک منطقه‌ای تاثیر بگذارد. در همین حال برخی ناظران بر این باورند که لحن تند مسکو ممکن است فراتر از یک موضوع گیری سیاسی ساده باشد و احتمال تقویت همکاری‌های نظامی و اطلاعاتی میان ایران و روسیه را افزایش دهد، همکاری‌هایی که هدف آن جلوگیری از تکرار چنین حوادث عنوان شده است. این در حالی است که برخی کانال‌های دیپلماتیک غیر رسمی که برای کاهش تنش‌ها در منطقه خلیج فارس فعال بودند به دلیل این تحولات دچار اختلال شدند. در ادامه این تحولات سپاه پاسداران انقلاب اسلامی ایران از اجرای دور 65 عملیات وعده صادق 4 خبر داد. بر اساس این بیانیه در این عملیات بالایشگاه‌های حیفا و اشدود در اسرائیل به همراه چندین هدف امنیتی و مراکز پشتیبانی نظامی هدف حملات موشکی قرار گرفتند. گزارش‌ها حاکی از آن است که در این مرحله ایران برای نخستین بار از نسخه ارتقا یافته موشک قدر استفاده کرده است. همچنین موشک‌های قیام و ذوالفقار به اهداف در عربستان سعودی و بحرین اصابت کردند، از جمله پایگاه هوایی شاهزاده سلطان و پایگاه نظامی شیخ عیسی. در امارات متحده عربی نیز پایگاه هوایی الزفره هدف حملات ترکیبی با استفاده از موشک‌های چند کلاهه قرار گرفته است. در پی این حملات آجرهای هشدار در مناطق شمالی اسرائیل به صدا درآمده و ارتش این کشور اعلام کرده است که سامانه‌های پدافند هوایی در حال رهگیری تهدیدها هستند. همچنین از ساکنان خواسته شده تا اطلاع ثانوی در پایگاه‌ها باقی بمانند. در همین حال برخی گزارش‌های منتشر شده از سوی منابع ایران مدعی هستند که تصاویر ماهواره‌ای نشان دهنده خسارات گسترده به تجهیزات و تأسیسات نظامی ایالات متحده در بحرین، امارات و عراق است، هرچند این ادعاها به طور مستقل تایید نشدند. همزمان با تشدید تنش‌های نظامی بخش انرژی نیز تحت تاثیر این تحولات قرار گرفته است. شرکت قطر انرژی اعلام کرده که یکی از تأسیسات مهم گاز طبیعی این کشور با خسارت بالغ بر 20 میلیارد دلار مواجه شده است. این تأسیسات که تنها 2 سال پیش با هزینه در حدود 26 میلیارد دلار تکمیل شده بود، اکنون بخش عمده از ارزش خود را از دست داده است. این مجموعه که به عنوان یکی از ارکان اصلی تامین گاز طبیعی مایع در بازار جهانی شناخته میشد، به دلیل افزایش تنش‌های منطقه‌ای با اختلالات جدی در عملکرد مواجه شده است. مشکلات عملیاتی، محدودیت‌های صادراتی و افزایش شدید هزینه‌های امنیتی و بیمه فعالیت این پروژه را به شدت تحت تاثیر قرار دادند. پیامدهای این بحران تنها به قطر محدود نمی‌شود، بلکه بازارهای جهانی انرژی نیز تحت فشار قرار گرفتند. کشورهای اروپایی و آسیایی که به این تأسیسات وابسته بودند، اکنون ناچار به تامین انرژی از منابع گرانتر شدند که این امر میتواند باعث افزایش قیمت‌ها در سطح جهانی شود. تحلیلگران اقتصادی هشدار می‌دهند که چنین رویدادهای ممکن است روند سرمایه‌گذاری در بخش انرژی را تغییر دهد، چرا که ریسک‌های ژئوپلیتیکی به طور فزاینده بر سودآوری پروژه‌ها سایه انداختند. در مجموعه این تحولات از ترور یک چهره کلیدی سیاسی گرفته تا تشدید درگیری‌های نظامی و بحران در بخش انرژی نشان دهنده مرحله حساس و پیچیده در معادلات منطقه‌ای و جهانی است. مرحله‌ای که می‌تواند پیامدهای بلند مدت برای ثبات خاورمیانه و اقتصاد جهانی به همراه داشته باشد. برای دانستن اخبار داغ افغانستان، ایران و جهان، کانال ما را سابسکرایب نمایید و دکمه زنگوله را فشار دهید.